سلام. این ویدیو رو با یک سوال شروع میکنم. توی بدن ما چه اتفاقی میفته که فرد مبتلا به دیابت میشه؟ به این تصاویر خوب دقت کنید. دیابت چیه و چه عوارضی داره؟ دو نوع اصلی دیابت وجود داره، نوع 1 و نوع 2. اون شرایط متفاوتی دارن، اما هر دوی اونها جدی هستن. برخی دیگه از انواع دیابت هم وجود داره. وجه مشترک همه اونها اینه که دیابت باعث میشه افراد گلوکوز بیش از حد در خون خودشون داشته باشن. همه ما به مقداری گلوکوز نیاز داریم. این چیزیه که به ما انرژی میده. وقتی بدنمون کربوهیدرات هایی که میخوریم یا مینوشیم رو تجزیه میکنه و گلوکوز در خون ما آزاد میشه، ما گلوکوز دریافت میکنیم. ما همچنین به هورمونی به نام انسولین نیاز داریم. این توسط پانکراس ما ساخته میشه که به گلوکوز موجود در خون اجازه میده وارد سلول های ما بشه. اگه شما دیابت نداشته باشید، لوزالمعده شما متوجه میشه که گلوکوز وارد جریان خون شما شده و مقدار مناسبی انسولین آزاد میکنه تا گلوکوز بتونه وارد سلول های شما بشه. اما اگر دیابت داشته باشید، این سیستم کار نمیکنه. وقتی دیابت نوع 1 دارید، اصلا نمیتونید انسولین بسازید. اگه دیابت نوع 2 دارید، کمی متفاوت تره. انسولینی که میسازید یا نمیتونه موثر باشه، یا اگه موثر هست به اندازه کافی تولید نمیشه و مقدارش کمه. در هر دو نوع دیابت، چون گلوکوز نمیتونه وارد سلول ها بشه، شروع به تجمع در خون میکنه و گلوکوز بیش از حد هم در خون مشکلات زیادی رو ایجاد میکنه. در ابتدا منجر به علائم دیابت میشه، مثل گریه زیاد، تشنگی زیاد، احساس خستگی. همچنین ممکنه کاهش وزن رو به دنبال داشته باشه و به عفونت‌هایی همچون برفک دهان فرد مبتلا بشه و یا از زخمایی که دیر التیام پیدا میکنه رنج ببره. در طی یک دوره زمانی طولانی، سطوح بالای گلوکوز در خون میتونه به طور جدی به قلب، چشم‌ها، پاها و کلیه‌های شما آسیب برسونه. اینها به عنوان عوارض جدی دیابت شناخته میشه. اما با مراقبت و درمان صحیح، افراد میتونن حتی با وجود داشتن دیابت زندگی سالمی رو تجربه کنن. تا اینجا متوجه شدید که دیابت چیه و چه عوارضی داره. حالا در این قسمت میخوام تفاوت بین دیابت نوع 1 و دیابت نوع 2 رو براتون توضیح بدم. مطمئنم به جواب خیلی از سوالاتتون خواهید رسید در این بخش. پس همراه ما باشید. قبل از اینکه بریم سراغ دیابت نوع 2، ازتون میخوام این ویدیو رو حتما لایک کنید و اگر سوالی دارید در قسمت نظرات برای ما کامنت کنید. حتما به اونا جواب خواهیم داد. و اگر سوالی ندارید برای حمایت از ما، یه قلب خوشگل برامون کامنت کنید. کانال خودتون هم اگر سابسکرایب نکردید، حتما سابسکرایب کنید. کلید زنگوله رو فشار بدید. روی گزینه آل یا همه کلیک کنید تا هر زمان ویدیوی جدیدی به اشتراک گذاشتیم به شما عزیزان نمایش داده بشه. دیابت نوع 1 به چه نوع دیابتی گفته میشه؟ حدود 10% از افراد مبتلا به دیابت نوع 1 دارن. این ربطی به رژیم غذایی یا سبک زندگی اونها نداره. وقتی شما دیابت نوع 1 دارید، بدن شما به سلول‌های تولید کننده انسولین در لوزالمعده حمله میکنه. بنابراین اصلا نمیتونید انسولین تولید کنید و در واقع همه ما برای زندگی به انسولین نیاز داریم. این یک کار خیلی ضروریه و به گلوکوز موجود در خون ما اجازه میده تا وارد سلول‌های ما بشه و به بدن ما سوخت رسانی کنه. وقتی دیابت نوع 1 دارید، بدنتون همچنان کربوهیدرات‌های موجود در غذا و نوشیدنی‌ها رو تجزیه میکنه، اونها رو به گلوکوز تبدیل میکنه. اما وقتی گلوکوز وارد جریان خون شما میشه، انسولینی وجود نداره که اجازه بده وارد سلول‌های بدنتون بشه و گلوکوز بیشتر و بیشتر در جریان خون شما تجمع پیدا میکنه. اون وقت بدن شما سعی میکنه از طریق کلیه‌ها از شر گلوکوز خلاص بشه. شما مرتب به سرویس بهداشتی میرید و تشنگی زیادی به سراغ شما میاد. بدن شما برای اینکه بتونه انرژی رو دریافت کنه، ذخایر چربی رو برای تامین سوخت تجزیه میکنه که همین عامل سبب کاهش وزن شدید شما میشه. تمام این علائمی که ذکر شد به سرعت در عرض چند روز یا چند هفته ظاهر میشه. هر کسی که این علائم رو داره باید در اسرع وقت به پزشک مراجعه کنه. اگر دیابت نوع 1 دارید، با تزریق انسولین با سرنگ یا با استفاده از پمپی که منبع ثابتی رو به شما میرسونه، انسولین رو وارد بدنتون کنید. همچنین حتما با استفاده از دستگاه تست قند خون که به گلوکومتر معروف هستش، چندین بار در روز قند خون رو کنترل و بررسی کنید که سطح قند خون شما خیلی بالا یا خیلی پایین نباشه. وقتی که از انسولین استفاده میکنید، احساس بهتری پیدا میکنید و سطح گلوکوز خون شما پایین میاد. این خیلی مهمه، چرا که در طی یک دوره زمانی طولانی، همونطور که در ابتدای ویدیو ذکر شد، آسیب‌های جدی ممکنه به بدن شما وارد بشه. دیابت نوع 2 شروع خیلی آهسته‌ای داره. میشه گفت فاقد علائم هستش. فرد مبتلا به دیابت نوع 2 زمانی متوجه میشه که
مبتلا به دیابته که آزمایش قند خون بده، چرا که خیلی از افراد هستن که از دیابتی بودن خودشون بی اطلاع هستن. ما انواع مختلف دیابت داریم که در ویدیوهای قبلی در موردش صحبت کردیم، ولی یکی از عجیب‌ترین انواع دیابتی هستش که به خاطر مصرف داروها به وجود میاد و موقته. 2% از افراد دیابتی زمانی که مبتلا به بیماری میشن و داروی خاصی رو مصرف میکنن مبتلا به دیابت میشن. اون دارو مانع ترشح انسولین از لوزالمعده میشه و فرد مبتلا به دیابت میشه. اما زمانی که اون دارو رو قطع کنه دوباره به حالت عادی برمیگرده و لوزالمعده اون شروع به ترشح انسولین میکنه. ما در ویدیوهای آینده بیشتر در مورد این موضوع صحبت میکنیم و به این موضوع خواهیم پرداخت، پس همراه ما باشید. سوال: وقتی که فرد مبتلا به دیابته و این سیستم به درستی کار نمیکنه چه اتفاقی میفته؟ زمانی که غذایی که حاوی کربوهیدرات هست ما میخوریم، در معده و دستگاه گوارش ما تبدیل به گلوکوز که نوعی قند هست میشه. بدن ما به گلوکوز نیاز داره، چرا که این همون چیزیه که به ما انرژی میده. غذاهای حاوی کربوهیدرات مثل غذاهای نشسته‌ای، شیرین، لبنیات، شیر، میوه، اینا دارای گلوکوز هستن. زمانی که شما اینها رو میخورید، گلوکوز وارد جریان خون میشه. لوزالمعده غده‌ای هستش در زیر و پشت معده. زمانی که شما چیزی میخورید، شروع به ترشح هورمونی به نام انسولین میکنه. انسولین به ما کمک میکنه که انرژی غذایی که میخوریم رو بتونیم دریافت کنیم. جریان خون ما گلوکوز و انسولین رو به هر سلولی که بهش نیاز داره میبره. برای درک بهتر این موضوع اجازه بدین که به سلول‌های ماهیچه‌ای یه نگاه بندازیم. قبل از اون ازتون میخوام که حتما این ویدیو رو لایک کنید و اگر تا الان سابسکرایب نکردید حتما این کانال رو سابسکرایب کنید، کلید زنگوله رو فشار بدید، در شیر و اشتراک گذاری این ویدیو با ما همکاری کنید و در قسمت نظرات اگر سوالی دارید برای ما بنویسید. اگر سوالی ندارید برای حمایت از ما لطفاً یه قلب خوشگل برامون کامنت کنید. در سلول‌های ماهیچه‌ای انسولینه که به گلوکوز اجازه میده تا به سلول‌ها برسه، جایی که میشه از اون برای انرژی استفاده کرد. میشه گفت که انسولین کلیدیه که درب سلول‌ها رو باز میکنه تا گلوکوز بتونه وارد سلول‌ها بشه. به این ترتیب سطح گلوکوز خون کاهش پیدا میکنه. سطح گلوکوز خون میتونه در هر نقطه‌ای توسط کبد افزایش پیدا کنه و گلوکوز اضافی آزاد بشه و با افزایش میزان گلوکوز دوباره لوزالمعده مجبوره که انسولین بیشتری تولید کنه تا با اون گلوکوز از طریق جریان خون به سلول‌ها وارد بشه. بدن با گلوکوز خون در سطح مطلوب بهترین عملکرد داره. اگه گلوکوز خون خیلی بالا بره، این برای بدن اصلاً خوشایند نیستش. به طور معمول چرخه‌ای در بدن وجود داره که سطح گلوکوز و انسولین رو متعادل میکنه، اما در برخی افراد این سیستم به درستی کار نمیکنه و فرد مبتلا به دیابت میشه. دو نوع اصلی دیابت وجود داره: دیابت نوع 1 و دیابت نوع 2. در افراد مبتلا به دیابت نوع 1 بدن هیچ انسولینی ترشح نمیکنه. به خاطر نقص در سیستم ایمنی بدنه که به سلول‌های تولید کننده انسولین در پانکراس حمله میشه و اونها رو از بین میبره. هنوز علت دقیقی برای بیماری دیابت نوع 1 وجود نداره. دیابت نوع 1 10% از کل موارد دیابت رو شامل میشه و اغلب در افراد زیر 40 سال این بیماری به وجود میاد. در دیابت نوع 1 مواد غذایی که مصرف میشه تبدیل به گلوکوز میشه، اما انسولین وجود نداره که این گلوکوز رو وارد سلول ها کنه. بنابراین سطح قند خون بالا و بالاتر میره و کلیه ها برای اینکه از شر گلوکوز اضافی راحت بشن دفع ادرار اتفاق میفته. به خاطر همینه که افراد مبتلا به دیابت تمایل زیادی برای رفتن به توالت دارن، مخصوصا اونایی که تازه مبتلا به دیابت شدن یا قند خون بسیار بالایی دارن. از اونجایی که کلیه ها گلوکوز رو از خون تصفیه میکنن، آب زیادی مصرف میکنن و همین موضوع باعث تشنگی زیاد فرد دیابتی میشه. ادرار این افراد حاوی گلوکوز فراوانیه و محیطی رو ایجاد میکنه که در اون رشد باکتری بسیار آسونه
بنابراین ابتلا به برفک یا خارش ناحیه تناسلی بسیار رایجه. در این زمان خون حاوی سطح گلوکوز بالاییه که در این شرایط باکتری‌های زیادی نسبت به حد معمول در زخم‌ها رشد میکنه و ممکنه زخم‌ها دیر التیام پیدا کنه. گلوکوز همچنین میتونه در عدسی جلوی چشم جمع بشه و باعث کدر شدن اون بشه. این میتونه به این معنا باشه که برخی از افراد دیابتی نوع 1 که بیماری اونها تشخیص داده نشده دچار تاری دید بشن. از اونجایی که گلوکوز نمیتونه وارد سلول ها بشه تا از اون برای انرژی استفاده کنه، احساس خستگی، بیحالی و ناتوانی در انجام کارهای روزانه در فرد پدیدار میشه. بدن به انرژی نیاز داره، ولی چون نتونسته این انرژی رو از گلوکوز دریافت کنه، شروع به تجزیه چربی میکنه و همین امر باعث کاهش وزن شدید در برخی از افراد دیابتی میشه. بنابراین علائم اصلی دیابت نوع 1: تکرر ادرار، تشنگی زیاد، خارش و عفونت در ناحیه تناسلی، دیر التیام یافتن زخم‌ها، تاری دید، خستگی زیاد و کاهش وزن. معمولاً این علائم بعد از چند هفته از ابتلای دیابت خودشون نشون میده و فرد با کنترل و درمان این بیماری با کمک انسولین میتونه این مشکلات رو برطرف کنه. دیابت نوع 2 90% از موارد کل جهان رو شامل میشه. معمولا در رده سنی بالای 40 سال در جمعیت سفیدپوست و بالای 25 سال در جمعیت جنوب آسیا درگیر این بیماری میشه. دیابت نوع 2 میشه گفت کمی از دیابت نوع 1 پیچیده تره. در بدن افراد مبتلا به دیابت نوع 2 انسولین یا ترشح نمیشه یا انسولینی که ترشح میشه به درستی کار نمیکنه. اضافه وزن میتونه علت خوب کار نکردن اون انسولین در بدن بشه، چرا که چربی ها باعث میشه که انسولین به درستی توی بدن کار نکنه. البته این موضوع برای افرادی که چاق هم نیستن ممکنه اتفاق بیفته. غذاهایی که حاوی کربوهیدرات هستن زمانی که افراد مبتلا به دیابت نوع 2 استفاده میکنن باعث بالا رفتن قند خونشون میشه، چرا که اون کربوهیدرات به گلوکوز تبدیل میشه و انسولینی وجود نداره یا به درستی کار نمیکنه که وارد سلول کنه اون گلوکوز رو. پانکراس شروع به تولید انسولین میکنه که این انسولین همراه با گلوکوزه که انرژی بدن رو تامین میکنه. از طریق جریان خون به تمام سلول‌های بدن وارد میشه. گلوکوز همیشه نمیتونه وارد سلول‌ها بشه، چون قفل‌های درهای سلول‌ها بعضی اوقات با رسوبات چربی پر میشه. یعنی انسولین نمیتونه درهای سلول‌ها رو به درستی باز کنه. بنابراین سطح گلوکوز در خون همچنان در حال افزایشه. با وجود اینکه لوزالمعده باز هم انسولین بیشتری تولید میکنه، کارش بیفایده بوده و سطح قند خون در بدن بالاست. در همین حین سلول‌هایی که به انرژی نیاز شدیدی دارن سیگنال‌های اضطراری رو به کبد ارسال می‌کنن تا گلوکوز ذخیره شده رو آزاد کنه و گلوکوز سطح خون همینطور بالا و بالاتر میره و پانکراس انسولین بیشتری تولید می‌کنه. این کار همینطور ادامه پیدا می‌کنه تا زمانی که کبد فرسوده میشه و از کار میفته. مثل دیابت نوع 1، دیابت نوع 2 هم علائمی داره: تکرر ادرار، تشنگی زیاد، عفونت و خارش دستگاه تناسلی، تاری دید، دیر التیام یافتن زخم‌ها، خستگی زیاد و کاهش وزن. علائم دیابت نوع 2 خیلی کند ظاهر میشه. اصلا بعضی از افراد هستن که 10 ساله که مبتلا به دیابت نوع 2 هستن اما متوجه اون نشدن. این نوع دیابت رو هم میشه کنترل کرد و هم درمان کرد با داشتن سبک زندگی سالم، کاهش وزن، ورزش کردن، تغییرات در سبک غذا خوردن. اما خب این بیماری یه بیماری پیشرونده هستش و برای کنترل و درمانش نیاز به داروه. پیشنهاد میکنم اگر این ویدیو رو ندیدید حتما برید ببینید و اگر هنوز ما رو لایک نکردید لایک هم فراموش نکنید.